به نام خدا. دستاورد یک گام جلوتر. ایده بسته‌بندی هوشمند زمانی که من دانشجوی ترم 6 کارشناسی تو دانشگاه صنعتی ارومیه بودم به ذهنم رسید. ابتدای امر خب من با دوستانم اساتیدم صحبت کردم، ایده رو مطرح کردم. روز اول اون حمایت لازمه و اون تشویق کافیه نبود برای اینکه بخوایم این ایده رو عملی کنیم. من مجبور شدم به خاطر شرایط کرونایی که پیش اومد و دانشگاه به صورت مجازی برگزار شد، به صورت حالا تنها داخل خونه من ادامه آزمایشامو انجام دادم و دنبال کردم اینکه این ایده به یه ثمری برسه. توی همون بازه زمانی من تونستم ایده رو یه نمونه اولیه ساده ازش طراحی کنم و همون نمونه اولیه ساده رو بتونم ثبت اختراع کنم داخل کشور. متاسفانه چون اولین بار بود که همچین محصولی داشت داخل کشور ثبت اختراع میشد و تا حالا نمونه مشابه داخلی یا خارجی نداشت که به این صورت عملکرد داشته باشه، توی مسیر ثبت اختراع خب یه سری مشکلاتی به وجود اومد. اینکه داورایی که بودن بتونن عملکرد و کارکرد محصول رو تایید کنن و بتونن تشخیص بدن که واقعا همچین محصولی امکان عمل کردن داره یا نه. برای من یکم کارو سخت کرد، ولی در ادامه با حالا مکاتباتی که انجام شد، با صحبتایی که با داورا انجام شد، تونستم اونا رو متقاعد کنم که این محصول میتونه عملکرد درستی داشته باشه. دستاورد یک گام جلوتر. برچسب‌های ما بایوسنسورهایی هستند و با استفاده از سیستم شبیه سازی که برای اولین بار توی دنیا داره اتفاق میفته، کاملا شرایط اون ماده غذایی که داخل بسته‌بندی هست رو شبیه سازی میکنه و کاملا رفتاری شبیه به رفتار اون ماده غذایی که داخل بسته‌بندی هست رو نشون میده. ما برای انجام تست‌های میدانی با لبنیات‌های سنتی زیادی صحبت کردیم و با یه دونه از اون لبنیات‌های سنتی به توافق رسیدیم که خب این تست‌های میدانی یا MVP رو هر استارتاپی باید بگذرونه. ما در اولش انتظار داشتیم که حدود 40 یا 50 تا برچسب رو بفروشیم و در اون تست‌های میدانی که انجام دادیم روی شیرهاشون که تاریخ انقضا نداشتن و بالاخره باید یک معیاری برای سنجش سلامتی اون شیرها می بود، ما برچسب‌ها رو نصب کردیم. حدود 1 ماه طول کشید این قضیه و ما برخلاف انتظارمون خیلی فیدبک و بازخورد خوبی هم مردم گرفتیم و حدود 200 تا برچسب رو تونستیم بفروشیم. و یکی از نکات جالب اینه که در حین انجام تست‌های میدانی یک روز شیرها و این برچسب‌های شیر زودتر از حالت عادی زرد شد و اون لبنیات‌های سنتی فکر کردن که برچسب‌های ما ایراد دارن، در حالی که ما رفتیم بررسی کردیم و با تست‌های زیاد متوجه شدیم که در اصل دمای اون یخچال مشکل داشت و ما تونستیم با این برچسب‌ها اون مشکل دمای یخچال اون لبنیاتی سنتی رو هم برطرف کنیم تا خب شیرهامون نگاری بیشتری داشته باشن و زودتر خراب نشن. در حال حاضر توی اقصا نقاط جهان به بسته‌بندی هوشمند و هوشمندسازی بسته‌بندی اهمیت بسیار زیادی داده میشه، به خاطر اینکه استفاده از این تکنولوژی هم باعث میشه که هدر رفت مواد غذایی به شدت کاهش پیدا کنه و غذای سالم برای همه مردم در دسترس باشه و هم خب همینطور که میدونیم منابع آبیمون بسیار محدوده. اکثر غذاها و نوشیدنی‌هایی که هستن آب بسیار زیادی مصرف میشه برای تولیدشون. کاهش هدر رفت باعث میشه این منابع آبی امکان باقی موندنشون بیشتر بشه و هدر رفت ما توی بحث آب و انرژی هم کاهش پیدا کنه. برچسب ما 3 رنگ بنفش، خاکستری و زرد رو داره که اینجا که مشاهده میکنی رنگ زرد برچسب به معنی فساد شیره و نباید از اون شیر دیگه استفاده کرد. اینم نمونه شیر پاستوریزه‌ای هست که داخل این بطری قرار گرفته و راهنمایی هم داخل برچسب هست که به خریدار راهنمایی میکنه که الان این محصول توی چه وضعیتی قرار داره.
بعد اگر بخوام رنگ دوم برچسب رو بگم، رنگ خاکستری هست که به معنی سالم بودن اون محصولی که داخل بسته‌بندی قرار داره و باید زودتر مصرف بشه. و رنگ دوم ما یه رنگ اخطار هست. محصولی که داخل یخچال ما نگهداری کردیم، شیر پاستوریزه‌ای که می‌بینید، رنگ برچسب بنفش هست و نشون دهنده تازه بودن شیر هست و اینکه مشکلی نداره و مصرف کننده میتونه مصرف کنه. یکی از مشکلات عمده‌ای که نمونه‌های خارجی داشتن این بود که باید این نمونه‌ها حتما داخل محیط داخلی بسته‌بندی نصب شه و سازمان غذا و داروی جهانی این که یک نمونه خارجی داخل بسته‌بندی باشه رو آلودگی خارجی محسوب میکنه و اجازه ادامه فعالیت این شرکت‌ها بهشون داده نشد. نمونه‌هایی هم که اومدن از روش‌های جایگزین استفاده کنن به خاطر هزینه تمام شده بالا که نزدیک به 1 تا 1.5 دلار بود نتونستن فعالیتشون رو ادامه بدن و تقریبا از بازار حذف شدن. ولی بسته‌بندی هوشمندی که ما طراحی کردیم با تکیه بر شبیه سازی داره عمل میکنه که این تکیه بر شبیه سازی کمک میکنه دیگه نیازی نباشه که داخل محیط بسته‌بندی باشه و میتونه خیلی راحت از خارج محیط بسته‌بندی شرایط داخلی رو به مصرف کننده اطلاع بده. یکی از مزیت‌های خوب برچسب ما نسبت به نمونه‌های مشابه خارجی قیمت کمشه، به طوری که نمونه‌های مشابه خارجی که حتی عملکرد شبیه برچسب ما رو ندارن بین 1 تا 1.5 دلار قیمتشونه، در حالی که برای ما حدود 400 یا 500 تک تومن تمام میشه که این مزیت بسیار خوبی برای کارخونه‌ها و مصرف کننده هستش. برچسب ما 3 متد رو اندازه‌گیری میکنه. pH رشد باکتریایی هست و زمان و دما هست. بخوایم این 3 تا روش رو با هم ادغام کنیم، برچسب ما دقتش میتونیم بگیم که بالای 98% هست و اون شبیه سازی که داره با اون ماده غذایی که داخل بسته‌بندی است انجام میده کاملا میشه گفت دقیق هست و کاملا رفتار مشابه با اون ماده غذایی رو داره. درباره شیر بخوام توضیح بدم، این روش شبیه سازی که ما داریم توضیح میدیم اون عواملی که به فساد شیر برمیگرده داخل برچسب وجود داره و اون عوامل رو ما بررسی میکنیم قبلش توی بخش تحقیق و توسعه‌مون و با تست‌های زیادی که انجام میدیم برچسب رو کالیبره میکنیم برای اون ماده غذایی که استفاده میشه. در حال حاضر ما داریم روی شیر کار میکنیم. یکی از دلایلمون هم این هست که در هیچ جای دنیا روی مایعات نتونستن کار کنن و به خاطر حساسیتی که مواد غذایی زود فسادپذیر دارن مثل شیر، گوشت، مرغ، ماهی، اینا رو ما با روش که مشاهده میکنید توضیح دادم اندازه گیری میکنیم توی بخش تحقیق و توسعه عوامل فسادی که روش تاثیر میذاره و با استفاده از اون روشایی که توضیح دادم اینا رو اندازه گیری میکنیم و برچسب مخصوص اون ماده غذایی رو تولید میکنیم و روی اون بسته‌بندیشون قرار میدیم تا وضعیت سلامت رو با توجه به شرایط نگهداری به صورت کاملا دقیق نشون بدیم. برای اینکه استارتاپ ها سرعت رشدشون و وارد شدن به صنعت سریعتر بشه و پیشرفتشون بیشتر بشه، علاوه بر همفکری و تیم خوبی که مورد نیاز هست، باید توسط ارگان‌ها و سازمان‌های سرمایه‌گذاری یا شرکت‌های دولتی حمایت بیشتری انجام بشه، مخصوصا حمایت‌های مالی، تا بتونن خیلی سریعتر وارد بخش تحقیق و توسعه و گرفتن مجوزهای لازم بشن تا بتونن به کشور کمک‌های لازم رو انجام بدن. ما در شروع فعالیتی که داشتیم با سختی‌هایی هم مواجه بودیم. یکی از سخت‌ترین بخش‌ها این بود که ما بتونیم یه فضای کاری رو برای خودمون فراهم کنیم، این که ما بتونیم یه فضایی رو پیدا کنیم که اون حمایت‌های لازم رو از ما انجام بدن. نیازمند هم تحقیق بود هم مذاکرات خیلی سختی بود، چون اکثر جاهایی که هستن موقعی که میخوان حمایت کنن یه درصد بالایی از سهام شما رو
در همون اول کار از شما میگیرن در ازای اون حمایتایی که قرار انجام بشه و این یکم شرایط رو برای استارتاپ‌ها سخت میکنه. ولی خوشبختانه قسمت خوب ماجرا برای ما جایی بود که ما با پارک فناوری دانشگاه امیرکبیر آشنا شدیم و تونستیم داورای این پارک رو توی رویدادی که برگزار شده بود مجاب کنیم که ما یه محصولی داریم که قابلیت توسعه داره و میشه اونو در آینده روی محصولات غذایی نصب کرد و از ویژگی‌های منحصر به فردش استفاده کرد. باعث شد که یکی از چالش‌هایی که ما باهاش روبرو بودیم فضای کار برای ما برطرف شه، چون هزینه‌های اجاره فضای کار برای استارتاپ‌ها خب هزینه بالایی ماهانه چیزی نیست که استارتاپ‌ها تو اول کار بتونن از پسش بر بیان. به خصوص ما که فناوریمون تکنولوژی خاصی داره نیازمند بودیم به فضای آزمایشگاهی. این فضای آزمایشگاهی هم پارک فناوری در اختیار ما قرار داد که ما بتونیم در کنار حالا اون بحثی که داشتیم تحقیق و توسعه‌مون هم پیش ببریم و بتونیم محصول رو تا یه جای مطمئنی برسونیم. ولی خب هنوزم ما چالش‌هایی رو باهاش پیش رو هستیم، اینکه ما بتونیم کارخونه‌ها رو مجاب کنیم که استفاده از این برچسب‌ها باعث میشه که هم سلامت مصرف کننده کمتر به خطر بیفته، همون کارخونه بتونه بر روی محصولاتش از زمان تولید تا زمانی که وارد بازار میشه توی این فرایند زنجیره سردش بتونه مدیریت کافی رو روی محصول داشته باشه و محصولش رو بدونه که توی چه قسمتی از زنجیره سرد دچار مشکل شده یا اتفاقی برای محصول افتاده. این باعث میشه که کارخونه با اون مدیریت لازمی که با استفاده از این برچسب‌ها پیدا میکنه بتونه هدر رفت محصولات و برگشت محصولاتش رو تا حد زیادی کاهش بده. مأموریت اصلی پارک‌های علم و فناوری حمایت از ایده‌های نو و فناورانه که قابلیت تبدیل شدن به محصول رو دارن و دارای توجیه فنی و اقتصادی میباشن. پارک‌های علم و فناوری از این ایده‌ها حمایت میکنن برای تبدیل شدن به محصول، ایجاد کسب و کار جدید و پرورش کارآفرینان. در این راستا لازمه که از این افراد که حالا در قالب یک استارتاپ یا کسب و کار کوچیک شروع به کار میکنن یک سری حمایت‌هایی بشه. حمایت‌هایی که پارک‌های علم و فناوری میکنن حمایت‌های تخصصی، فنی، مالی، ارائه فضای کاری به صورت فضای کاری اداری یا فضای کارگاهی و آزمایشگاهی. شرکت‌هایی که بزرگتر میشن در قالب شرکت‌های دانش بنیان نیاز به فضای تولیدی دارن. فضایی رو در اطراف تهران بهشون واگذار می‌کنیم، در اختیارشون قرار میدیم برای ساخت سوله و انجام فعالیت تولیدی. معرفی به انواع صندوق‌های حمایتی برای دریافت تسهیلات، خدمات آموزش و مشاوره و یکی از مهمترین تسهیلاتی که پارک‌های علم و فناوری دارن اینه که شرکت‌هایی که توی پارک‌های علم و فناوری مستقر هستن و فعالیت تولیدی و اداریشون رو داخل فضای پارک انجام میدن میتونن از معافیت‌های مالیاتی استفاده کنن. خب برای شرکت‌هایی که نوپا هستن و یک کسب و کار جدید رو شروع کردن خیلی جذابیت داره. داخل برچسب یک مایع هوشمندی قرار داره که یک نوع بایوسنسوره و چون یه حسگر زیستی هست هیچ آلودگی برای محیط زیست نداره و از مزیتاش اگر بخوام بگم به شدت میتونه دوریز مواد غذایی رو کاهش بده و سالانه حدود مثلا داخل کشور ایران 35 میلیون تن ما دوریز مواد غذایی داریم که به واسطه بحث تاریخ انقضایی که صرفاً استاتیک هست روی محصولات غذایی گذاشته میشه و درست نمیتونه اون شرایط نگهداری رو بررسی کنه و دقیق نیست، مجبورن که بدترین حالت زمان فساد اون ماده غذایی رو در نظر بگیرن. ولی با کاری که ما انجام میدیم صرفاً بر اساس شرایط نگهداری مواد غذایی، مثلا به فرض شیری که 5 روز تاریخ انقضا داره اگر مثلا درست نگهداری بشه میتونه 8 الی 10 روز سالم بمونه و مصرف کننده ازش استفاده کنه. همین عاملیه که بحث مرجوعی کارخونه ها رو میتونه کاهش بده.
و مثلا خیلی اوقات هست که شما مواد غذایی خریداری میکنید، مثلا شیر یا لبنیاتی رو خریداری میکنید که تاریخ انقضا داره اما فاسد شده یا اینکه تاریخ انقضاش رو رد کرده و اینکه هنوز سالم هست و ما این مشکلات رو میتونیم حل کنیم. بحث سیستم حمل و نقل کارخونه ها رو میتونیم هدف گذاری کنیم و اگر مشکلی مثلا برای سیستم حمل و نقل پیش بیاد، شوک دمایی مثلا وارد شه توی سیستم حمل و نقل، مثلا کامیون‌های یخچالداری که هستن یا حتی یخچال مغازه هایی که محصولات غذایی داخل اون یا فروشگاه هایی که توزیع میشه مواد غذایی و مثلا بعضی اوقات هست که مثلا اون ماده غذایی زودتر از اون تاریخ انقضا خراب میشه و دلیلی بر این ندارن به خاطر استاتیک بودن اون تاریخ انقضا که دلیلش چی بوده که این اتفاق افتاده. اما ما میتونیم اینا رو بررسی کنیم و اون مشکلات رو رفع کنیم. ویژگی که برچسب‌های هوشمند ما داره اینه که برای همه افراد جامعه قابل استفاده است. ما حتی افراد فاقد سواد خوندن، افراد سالمند، کودکان، افرادی که دچار کوررنگی هستن رو هم در نظر گرفتیم. تغییر رنگ برچسب به صورتی که همه این افراد میتونن از این برچسب استفاده کنن و صرفاً با آموزشی که بهشون داده میشه متوجه شن زمانی که رنگ برچسب به رنگ زرد در اومده باید از مصرف اون ماده غذایی خودداری کنن. یکی از مزیت‌های دیگه که مثلا برچسب ما نسبت به تاریخ انقضا موجود داره اینه که خب مثلا تاریخ انقضا، حالا بحث کرونا هم که پیش اومد، خب مردم مجبور بودن که اون ماده غذایی که خریداری میکنن بسته‌بندیش حالا بشورن یا مثلا با الکل تمیز کنن یا مثلا سوء استفاده هایی که از تاریخ انقضا میشد که مثلا تاریخ انقضا رو میتونستن پاک کنن یا عوضش کنن یا مثلا توی شستشو از بین میرفت تاریخ انقضا و برچسب ما به خاطر غیر قابل برگشت بودنش و اینکه هیچ سودجویی نمیشه توش انجام بشه منحصر به فرد هست و مزیت خیلی خوبی نسبت به تاریخ انقضا داره. رقابت خیلی زیادی هست توی دنیا برای اینکه برچسب‌های هوشمندی رو تولید کنن که قابل استفاده باشه و با توجه به هزینه‌ای که داره قابلیت اجرایی کردن این پروژه باشه. خب ما تونستیم این دو بخش اول رو انجام بدیم. برچسب‌های هوشمند ما عملکرد درستی دارن با دقت کافی کار میکنن. نکته دیگه ای هم که هست قیمت تمام شده خیلی پایینی دارن. این باعث میشه ما این چشم‌انداز رو برای صادرات این محصول و همکاری با شرکت‌های بزرگی که خارج از کشور هستن و در زمینه مواد غذایی و لبنی دارن فعالیت میکنن داشته باشیم و بتونیم این همکاری رو به نحوی شکل بدیم. ما در 22مین نمایشگاه هفته پژوهش به عنوان غرفه برتر انتخاب شدیم و در حال حاضر در حال انجام تست‌های مشترک با یکی از آزمایشگاه‌های مورد تایید سازمان غذا و دارو و سازمان استاندارد هستیم تا مجوزهای لازم رو بگیریم و بتونیم وارد صنعت بشیم. همچنین ما تا الان با 2 تا از کارخانه‌های بزرگ لبنی کشور مذاکره کردیم و با یکی از اونها در حال انجام تست‌های مشترک هستیم
تا بتونیم کار خودمون رو پیش ببریم و هر چه زودتر به بازار وارد بشیم و مردم کمک کنیم. من به افرادی که قصد دارن وارد فضای استارتاپی بشن و یه ایده‌ای دارن که خودشون حس میکنن این ایده خاصه و امکان گسترش پیدا کردن داره و میتونه کسب و کار آینده اونا رو شکل بده، توصیه میکنم که حتما تا آخرین لحظه پای ایده‌تون بمونین. اگه کسایی هستن که به شما میگن نمیتونین، حداقلش اینه که سعی خودتون رو بکنین و توی این مسیر قدم بذارین. از مشاوره و راهنمایی افرادی که توی این زمینه متخصص هستن حتما استفاده کنید و مهمتر از همه برای خودتون یک تیم خوب پیدا کنید. اگه تیم خوب در کنار شما باشه، شما تو هر جای مسیری هم که به مشکل بخورین، باز هم با پشتوانه اون تیم میتونید مشکلات پیش روتون رو برطرف کنید. ویرا انتخاب هوشمند، زندگی سالم.